سلام به روی ماه همه شما عزیزای دل خودم. امیدوارم هر کجا هستید زندگی بر وفق مرادتون بچرخه و حال دلتون عالی باشه. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. امشب اومدم تا قسمت 8 از سرگذشت فرشته رو تقدیم حضورتون کنم. اما قبل از اون ازتون یه دنیا ممنون میشم که با سابسکرایب کردن کانال که ویدئوی اونو همین بالا واسهتون قرار دادم به روشن موندن چراغ این خونه کمک کنید. خیلی دوستتون دارم و اگه موافق باشید بریم تا قسمت 8 با هم بشنویم. امیدوارم از شنیدنش لذت ببرید. جیگرم آتیش گرفت وقتی دیدم در رو براش نگه داشت تا اول سحر بره داخل و بعد خودش وارد سالن شد. دقیقاً رفتاری که تو نام زدی با من داشت. در حیاطو باز کردم و بیرون رفتم. اگه 1 دقیقه دیگه اونجا میموندم دق میکردم. به سمت خونه میرفتم. هرچند کلید نداشتم. سرم پایین بود و داشتم به وقت بعدم فکر میکردم. چادر رو هم تا روی پیشونیم کشیده بودم پایین تا کسی زن بیچاره‌ای که داشت باهاشو به زور روی زمین میکشید نشناسه. جلوی در که رسیدم اما تازه یادم اومد نمیتونم برم تو. مجید اونقدر سرش داغ بود که حتی حواسش نبود کلیدو بهم بده. حتما صورت سحر رو بعد از محرمیت دیده بود. حتما شیفته شده بود و موندن کنار اونو به اومدن دنبال زن بیچاره این من ترجیح داده بود. اونقدر ضعف داشتم که تکمو به در حیاط دادم و تو کوچه نشستم. کمتر از نیم ساعت بعدش با شنیدن صدای موتور ماشینی که داشت به سمتم میومد نور امیدی تو دلم روشن شد. گفتم حتما مجید برگشته. حتما طاقت نیورده. لبخند بیجونی زدم و از جا بلند شدم. اما وقتی ماشین به هم رسید و درست جلوی پام نگه داشت فهمیدم مجید بر نگشته. اونی که پشت فرمون نشسته بود مجید نبود، بلکه نریمان بود. منو که تو اون حالت دید با تعجب گفت سلام. این وقت شب پشت در حیاط چی کار میکنی؟ نمیدونستم چی بگم. اونقدر خسته و درمونده بودم که دلم میخواست از اون ده برم و هیچ کس رو نبینم. بیرمق از جا بلند شدم و بی مقدمه گفتم مجید زنگ گرفت. اینو گفتم و اشک عین سیلی روی صورتم جاری شد. خودمم باورم نمیشد زنگ گرفتن مجید اینقدر واسم سنگین باشه. اونم وقتی از روز اول 1000 بار بهم گفته بودن مجید زن دوم میگیره. اما از حرف تا عمل خیلی تفاوت بود. نریمان از ماشین پیاده شد. اما من حس می‌کردم دیگه پاهم تحمل وزنمو نداره. واسه همین نشستم رو زمین که نریمان که تازه بهم رسیده بود گفت بلند شو. خوبیت نداره اینجا بشینی و گریه کنی. همسایه‌ها صداتو بشنون چی میگن؟ قهقه کنان گفتم چی بگن؟ من که رسوا و انگشت‌نمای همه این مردم شدم. این گریه شبونه هم روش. بذار بفهمن عاقبت یه کلاغ چل کلاغ کردن و حرف آوردنشون بدبختی و بیچارگی یه زن بیکسه. فرشته یه خاک بر سر که از دار دنیا فقط یه زندگی خوب میخواست. همین. اما نذاشتن. نریمان نفس عمیقی کشید. پس آخرین مجید چموش زنگ گرفت. تو اینجا چی کار میکنی؟ چرا تو خونه نموندی؟ مختصر گفتم باهاشون رفته بودم خواستگاری. رفته بودم بدبختیمو تماشا کنم. وقتی دیدم نفسم تو اون خونه میگیره تصمیم گرفتم برگردم. وقتی رسیدم خونه اما یادم اومد کلید ندارم. من حتی کلید در خونه خودم رو هم ندارم. نریمان به زور مجبورم کرد بلند شم. بعدم ازم خواست بشینم تو ماشین. با تعجب گفتم بشینم تو ماشین؟ جایی قراره بریم؟ کلافه و خسته گفت نه، این موقع شب کجا بریم؟ مگه نمیگی کسی خونه نیست؟ کلیدم که نداری. خب نمیشه که تا برگشت اونا دم در خونه بمونیم. میریم یه چرخی تو ده میزنیم. به اجبار نشستم و در رو بستم. تمام جونم درد میکرد. دستم و دور تنم حلقه کردم و خیره شدم به سیاهی شب که دست نریمان جلو اومد و دستمالی پارچه‌ای رو گرفت جلوی صورتم و بدون اینکه نگام کنه در حالی که رانندگی میکرد گفت پاک کن صورتتو. زیر چشمات سیاه شده. دستمالو گرفتم ازش و زیر لب تشکر کردم و سرمو گرم پاک کردن سرمه‌ای که زیر چشمم ریخته بود کردم. کمی که از خونه فاصله گرفتیم نریمان گفت شما که از روز اول میدونستی مجید بالاخره زن میگیره. این همه بیقراری و گریه واسه چیه؟ نگاه تندی بهش انداختم. بله، میدونستم. صدقه سر جمع کردن آبروی شما از روز اول میدونستم قراره هوودار بشم. اما شما زن نیستید. نمیفهمید من چه دردی میکشم. نریمان زیر لب گفت خوبه دیگه. حالا ما هم مقصر شدیم. دختر جون، هیچ حواست هست چی کار کردی؟ اصلا باشه. دزدیدنت. هر چی تو بگی. ولی واقعا فکر کردی مردای اطرافت
اونقدر روشن فکرن که با نبود عروس، اونم شب عروسیش انقدر راحت کنار بیان. فکر کردی اگر مجید عقدت نمی‌کرد، پدر بزرگ تو رو زنده میذاشت؟ چرا انقدر حق به جانبی تو؟ انگار که عالم آدم مقصر این حال و روز تو هن و خودت هیچ مقصر نیستی. با بغض خیره شدم به دستام. نریمان راست میگفت. جز خودم و آقام هیچ کسی مقصر این حال و روزم نبود. واسه همین با صدای گرفته‌ای گفتم ببخشید، حق با شماست. بعد از سکوتی کوتاه نریمان گفت خیلی گشتم تو این مدت دنبال اون آدمی که اسم و رسمشو گفتی. خودش که انگار آب شده و رفته تو زمین، اما گویا یه خواهر داره که سال آخر مدرسه است و مدرسه‌ش هم سمت فلکه مرکزی شهره. خونه‌شون هم انگار همون حوالیه. 2 نفر رو به بهونه خواستگاری فرستادم در خونه‌شون. میگفتن 2 تا برادرها چند وقتی هست از شهر رفتن. کسی هم ازشون خبری نداره. مادرش هم چند سال قبل طلاق گرفته. دختره هم با پدرش زندگی میکنه. با صدای لرزونی گفتم اونم عین من باید تاوان غلطی که برادرش کردن و پس بده. باید تک تک روزای تلخی رو که من از سر گذروندم از سر بگذرونه. اینجوری شاید اون برادرای بی غیرتش پیداشون بشه. نریمان کلافه گفت اون وقت فرق شما با اونا چیه؟ اونقدر عصبانی بودم که صدامو بالا بردم. کی گفته من با اونا فرق دارم؟ اصلا منم میخوام بشم یه لجنی لنگه اونا. مگه غیر از اینه که 2 تا مرد لندهور چون نتونستن با آقای مفنگی من روبرو بشن تاوانشو از من گرفتن؟ خب من چرا این کارو نکنم؟ زندگی من نابود شده. باید تا عمر دارم گوشه اون خونه بمونم و بپوسم. مجید زن گرفته. هیچ کسی چشم دیدنمو نداره. حتی خانواده خودم. صدای بلندم و پایین آوردم و زدم زیر گریه. من چرا باید دلم برای خواهر اونا بسوزه؟ اصلا اونا همشون لنگه همن. از مادر هر جایشون گرفته تا پسرای لجنش. دخترشون هم حتما یکی لنگه خودشونه. گریه میکردم و پاهامو چنگ میزدم. نریمان ماشین رو نگه داشت و در حالی که انگار دلش به حالم سوخته بود گفت آروم باش فرشته خانم. ما باید از راه درست پیش بریم. باید نگاتیو اصلی اون عکس‌ها رو ازشون بگیریم. اونا از شما انتقام گرفتن، شما از اونا. فکر کردی این چرخ قطع میشه؟ بعدش باید تا ابد تن و بدنتون بلرزه که این بار بیان انتقام خواهرشون رو بگیرن. آهی کشیدم و گفتم پس میگی چی کار کنم؟ من یه فکری تو سرمه. نمیدونم چقدر میشه امید داشت به اجرا شدنش. اما میخوام یکی از شاگردامو بفرستم سراغ خانواده دختره تا ازش خواستگاری کنن. حتی تا پای سفره عقد برن. بالاخره برادرای خوش غیرتش هر جا باشن واسه عقد خواهرشون سر و کله‌شون پیدا میشه. شایدم خیلی زودتر از عقد. فقط باید به من زمان بدید. باشه یه ضعیفی گفتم. البته که چاره دیگه‌ای هم نداشتم. و بعد گفتم بهتره برگردیم خونه. حتما تا الان برگشتن. نریمان سری تکون داد و به سمت خونه رفت. حدسم درست بود. برگشته بودن. صدای حرف زدن و خندیدنشون تا تو کوچه هم می اومد. نریمان که در زد قدمی ازش فاصله گرفتم و چادرم رو روی سرم مرتب کردم. کمی بعد ریحان دوون اومد و در رو باز کرد. با دیدن نریمان لبخندی به پهنای صورتش زد و با صدای بلندی گفت عمو نریمان اومده. صدای ستاره خانم به گوشم رسید. خوش اومده. تعارف کن بیا تو. چه شبی هم رسیده. از پشت سر نریمان قدمی به جلو برداشتم. ریحان با دیدن من با تعجب چشماشو گرد کرد و گفت تو مگه برنگشته بودی خونه؟ انقدر واسهشون بی اهمیت بودم که حتی نمیدونستم من کلید ندارم. یا حتی متوجه نبودم توی خونه نشده بودن. نریمان از جلوی در کنار رفت و اشاره‌ای به من کرد. بفرمایید تو شما. خوشم اومد از احترامی که بهم گذاشت. از حرص و جوش خوردن ریحان چادرمو روی سرم مرتب کردم و سرمو بالا گرفتم و با غرور وارد حیاط شدم. مجید با چهره‌ای درهم روی تخت وسط ایوون نشسته بود و سرش پایین بود. با شنیدن صدای سلام من حیرت زده سرش رو بالا گرفت. ستاره خانومم متعجب گفت تو کجا بودی؟ مگه خونه نبودی؟ پوزخندی زدم و گفتم مگه یادتون رفته من کلید این خونه رو نداشتم؟ وقتی رسیدم دم در آقا نریمانم رسیدن. بعدش هم واسه اینکه توجه همسایه ها جلب نشه رفتیم تو ده گشتی زدیم. مجید قدلم کرد و با عصبانیت گفت رفتید تو ده گشت زدید که منو بیشتر انگشت‌نمای خواسته‌ام کنید. نریمان با اخمایی در هم رو کرد به مجید. بفهم چی از دهن در میاد مجید؟ زن دم در مونده بود چیکار میکردم؟ عین تو میزدم به در بی غیرتی و میذاشتم تو تاریکی شب دم در بمونه. از سر هرس گفتم تو با زن دوم گرفتنت خودتو انگشت‌نمای خواسته‌ام کردی. اونم زنی که معلوم نیست چه ریگی به کفش داره که خواستگارای مجردش رو رد کرده تا زن مرد زندار بشه.
ستاره خانم هول زده گفت: از سر حسادت این چرندیاتو میگی. داری میسوزی از این که مجید من حتی با وجود زن اول تونسته قشنگترین دختر ده رو عقد کنه. با این حرفا نمیتونی سحر رو خراب کنی. اون دختر اونقدر حجب و حیا داشت که حتی سرشو بالا نگرفت تا مجید صورتشو ببینه. حتی بعد از محرمیت. اما تو چی؟ دندونامو به هم فشردم و برای اینکه بیشتر حرص مجیدو در بیارم رو به نریمان گفتم: بابت امشب ممنون. کمکتون هیچ وقت یادم نمیره. اینو گفتم راهی اتاقم شدم. دیگه نباید جلوی این آدما از خودم ضعف نشون میدادم. تازه چادر از سر کشیده بودم که مجید به ضرب در اتاقو باز کرد. با تعجب به سمتش برگشتم. این مرد انگار هنوز تکلیفش با خودش مشخص نبود. لامپ اتاقو روشن کرد و با قیز گفت: با نریمان کدوم گوری رفته بودی؟ چیا گفته بودید به هم؟ شونه‌ای بالا انداختم. لازم حرف تو بهت یادآوری کنم انگار. گفته بودی حتی اگه بدون لباس تو این ده بچرخم واسط مهم نیست. گفته بودی فقط اسمن زنتم. علت این جوش و خروشت رو اما اصلا نمیفهمم. با 2 قدم بلند خودشو به هم رسون. بازومو سفت گرفت و با دندونایی که به هم میسابید گفت: منو بازی نده فرشته. حرفای خودمم به خودم تحویل نده. من هیچ خوشم نمیاد زنم با عموم تو کوچه و خیابون دیده بشه که فردا روز طعنه اونا هم بخوام از مردم بشنوم. دیگه حالم از این مردم به هم میخورد. از اینکه حرف و طعنه بشنوم، از اینکه انگشت نمای خاصام بشم. از این کلمات بیزار بودم. کلماتی که زندگیمو نابود کرده بود. واسه همین خیره شدم تو چشماشو گفتم: پس طلاقم بده مجید. اگه نمیخوای بابت اسم من سرشکسته باشی، طلاقم بده و خودتو راحت کن. نیشخندی زد. فکر کردی طلاقت بدم بیرون این خونه واسط فرش قرمز انداختن؟ بیچاره. یه نگاه به وضعیت خودت بنداز. بعد این همه وقت حتی مادرت یه بار نیومده دیدنت. خواهرات حتی بهت یه زنگم نمیزنن. اون برادر خوش غیرتت فقط از دور هارت و پورت داشت. از وقتی رفته اصلا یه بار سراغتو گرفته؟ فکر کردی طلاقت بدم چی میشه؟ همین سقف بالا سرت رو هم از دست میدی. پس دهنتو ببند و بشین سر زندگیت. من و سحرم کمتر از 1 ماه دیگه عروسی میکنیم. دلم نمیخواد تو این مدت دردسری واسه زندگی جدیدم درست کنی. بازومو از دستش کشیدم و با نفرت گفتم: برو به درک. با هر خریم که میخوای عروسی کن. به جهنم. مجید با عصبانیت از اتاق بیرون رفت و درو محکم به هم کوبید. حرفاش اما اونقدر حقیقت داشت که تلخیش آزارم میداد. مجید راست میگفت. بیرون از این خونه من هیچ سرپناهی نداشتم. فریده و آسیه که انگار فراموش کرده بودن خواهری دارن. حتی مادرم که میدونست این ماجراها از کجا آب میخوره هم حتی یه بار به دیدنم نیومده بود. رضای بی معرفت. اوایل 1-2 باری زنگ زده بود. اما خیلی وقت بود ازش خبری نداشتم. از فردای اون روز ستاره خانم مشغول خالی کردن جهاز من از خونه شد. خونه‌ای که روزی با عشق چیده بودمش و قرار بود خونه عشق من و مجید باشه. قرار بود خانم خونش بشم. اما حال اون خونه داشت برای عروس جدید آماده میشد. تک تک وسایل جهیزی منو آورده بودن تو حیاط. از فرش و بالش گرفته تا رخت خواب و ظرف و ظروف و پرده‌های حریر و گاز 2 شعله‌م و یخچال سبز رنگم. با حسرت داشتم به وسایلم نگاه می‌کردم. با چه عشق و امیدی تک تکشون رو چیده بودم. چه میدونستم شب عروسی همچین بلایی سرم میاد و زندگیم سیاه میشه. نریمان که تازه از بیرون اومده بود با دیدن جهیزیه من وسط حیاط سوالی که تو ذهن من بود و از ستاره خانم پرسید: میخواید با این جهیزیه چیکار کنی زنده داشت؟ ستاره خانم شونه‌ای بالا انداخت: هرچی به درد ریحان خورد و برمی‌داری میذاریم انبار. باقی رو هم رد میکنم بره. چشمای خیس از اشکم رو به نریمان دوختم. هیچ دلم نمیخواست ریحان صاحب جهیزیه من بشه. نمیشه که زنده داشت. اینا جهیزیه فرشته خانومه. حاجی چی میگه اگه بفهمه جهازی که با پول اون خریده شده رو شما قراره بدی به دخترت؟ هان؟ ستاره خانم طبق معمول پشتش نازک کرد. حاجی گفته هر کاری دلتون خواست با جهاز فرشته بکنید. خواستید نگهش دارید، نخواستید آتیشش بزنید. همه چی رو سپرده به خودمون. این دختر که قرار نیست خونه یه سوا داشته باشه. هر چی بخواد تو همین خونه هست. دیگه معنایی نداره جهازش یه گوشه بمونه و بپوسه. نریمان کلافه گفت: خیلی خوب. بازم خوبیت نداره ریحان استفادهش کنه. من یکی رو سراغ دارم میاد اینا رو ازتون میخره. پول خوبی هم بابتش میده. با پولش واسه ریحان هر چی خواستید بخرید. ستاره خانم با شوق قبول کرد و قرار شد نریمان با رفیقش توی شهر تماس بگیره و سیاهی جهیزیه رو بهش بگه و بعدم جهیزیه دست نخورده منو بار کنن و بفرستن شهر واسه همون کسی که خریده بود. اینجوری دل منم آروم میگرفت. هیچ دوست نداشتم تیکه‌ای از اون وسایلو کسی جز خودم استفاده کنه.
آخر شب که شد، وقتی داشتم تو آشپزخونه ظرفا رو مرتب می‌کردم، صدای یا الله گفتن نریمان به گوشم رسید. صدقه سر اومدنش ستاره خانم کمتر دستور میداد بهم. غذا رو خودش درست کرده بود. ظرفاشم ریحان شسته بود و حالا من داشتم ظرفا رو جابجا می‌کردم. سری 4 قدم و جلو کشیدم و خودم رو جمع و جور کردم. نریمان سلامی کرد و سری تو آشپزخونه چرخوند و بعد از مکث کوتاهی پاکتی رو به سمتم گرفت. با تعجب گفتم: این چیه؟ واسه شماست. پول جهیزیتونه. چشمامو گرد کردم. خب چرا میدید به من؟ قرار بود بدید به ستاره خانم. نریمان اخماشو تو هم کرد. این پول حق شماست خانم. پول جهاز شماست. از جیب آقا جون شما رفته. بزن داداشم، خودم جواب میدم. شما نگران نباشید. دستم جلو نمیرفت. نمیتونستم این پولا قبول کنم. واسه همین گفتم: من نمیتونم. شما سری قبلا به من لطف داشتید. باور کنید هنوز دستش نزدم. اون پاکتم دست نخورده گوشه کمد مونده. نریمان پاکت رو جلوتر گرفت. درست نیست زیاد اینجا بمونه. اون پولی که اون روز دادم قرض بود. بعدها ازتون پس میگیرم. اما این پول حق خود شماست. شما از الان نباید اجازه بدید کسی حقتون رو بخوره. وگرنه کلاتون پس معرکه است. با خجالت دست دراز کردم و پاکت رو ازش گرفتم. و زیر لب تشکر کردم. نریمان سری تکون داد و بیرون رفت. پشتشو که بهم کرد برای لحظه‌ای توجهم بهش جلب شد. چارشونه بود و قد بلند. حتی بلندتر از مجید. همیشه بوی عطر تلخی میداد و حرفش واسه همه حجت بود. برای لحظه‌ای حرف نریمان که قبل از عقد تو خونه آقا جون رو به مجید گفته بود به ذهنم رسید. اون موقعی که به مجید گفت اگه عقدش نمی‌کنی خودم عقدش می‌کنم. کاش واقعاً به عقد اون در اومده بودم. مطمئن بودم در اون صورت این مشکلاتو نداشتم. اما نریمان زن داشت. اون روزم حتمی یه چیزی گفته بود که مجیدو قانع کنه. سری تکون دادم تا این افکار مزخرف دست از سرم بردارن. من این نگاهی به پاکت پول انداختم. پول زیادی بود. شاید حتی بیشتر از پول اون جهیزیه. با خودم گفتم به هر حال من به این پول نیاز پیدا میکنم. بهتر همه رو جای امنی بذارم برای روز مبادا. نریمان فردای اون روز برگشت شهر. خیلی دلم میخواست واسش یه کاری بکنم. به جبران تمام حمایتاش حتی شده یه هدیه کوچیک بهش بدم. اونقدر فکر کردم تا بالاخره به فکرم رسید براش کلاه و شال گردن ببافم. دستم زیاد تند نبود. اما اگه میخواستم واسه زمستون آماده بشه باید از همون موقع دست به کار میشدم. از ریحان خواستم چند تا کاموا واسم بخره. پولشم خودم بهش دادم و بهش گفتم میخوام اوقات بیکاریم یکم بافتنی کنم. اون مدت اونقدر کم حرف شده بودم و سرم تو لاک خودم بود که دل ریحان هم واسم میسوخت. وقتی بهش گفتم کاموا میخوام پولو ازم گرفت و همون روز رفت بازار و چند تا کاموا و میله بافتنی خرید و واسم آورد و منم اوقات فراغتم سرمو گرم بافتن میکردم تا کمتر فکر و خیالای واهی به سرم بزنه. بعد از بیرون بردن جهیزیه من از اون خانواده سحر مشغول چیدن جهیزیه شدن. چند روزی بود که هر روز صبح زود ستاره خانم و ریحان چادر چاقچور میکردن و میرفتن خونه مجید واسه چیدن جهیزیه. منم از وقتی میرفتن میشستم به گریه کردن تا موقع برگشتنشون. خبر داشتم مجید چند باری رفته خونه سحر دیدنش. میدونستم اون دختر اونقدر قشنگه که به راحتی منو کامل از زندگی مجید حذف میکنه. هر بار مجید از خونه پدرزن جدیدش میومد ظرف خوراکی همراهش بود. گاهی یه ظرف آش رشته، گاهی شیرینی خونگی، گاهی حلیم و گاهی هم زرش پلو با مرغ که مجید عاشق این غذا بود. انگار به عمد میومد جلوی من و ظرف خوراکی رو میداد دست مادرش. دلم آتیش بود اما مجبور بودم زبونمو کوتاه کنم تا همون سقف بالای سرم رو هم از دست ندم و خدا میدونست چقدر بابت اون شرایط از خودم بیزار بودم. 2 هفته مونده بود مراسم عروسی که خونه مجید و عروس تازه حاضر شد. ستاره خانم و ریحان رفته بودن برای حاضر کردن هجله مجید و زنش و من حس می‌کردم دارم تو آتیش جهنم میسوزم. یادم اون روز خسته از گریه کردن و قصه خوردن لب حوض نشسته بودم و خیره بودم به ماهیای ریز و درشت توی حوض که در حیاط باز شد و مجید پریشون حال وارد خونه شد. اخماش حسابی در هم بود، جوری که انگار اصلا منو ندید. عجله به سمت اتاق خودش رفت و در رو محکم به هم کوبید. با تعجب از جا بلند شدم. دست خیسم و با گوشه دامنم خوش کردم و به سمت اتاقش رفتم. واسم سوال بود که علت خشم و پریشونیش چیه. با خودم گفتم شاید دوباره اون منصور عوضی واسش عکسای من بخت برگشته رو فرستاده. لابد گفته یه مدت کاری به کارشون نداشتم، دوباره عکس بفرستم و آتیش بیاره معرکه بشم. بعد از کلی دست کردم بالاخره دلو به دریا زدم و ضربه‌ای به در زدم. اونقدر احمق بودم که هنوز امید داشتم مجید لحظه آخر پشیمون بشه و این مراسمو به هم بزنه.
بدون اینکه منتظر جواب بمونم در اتاقش رو باز کردم. در با صدای جیرجیری باز شد. سرکی به داخل کشیدم. مجید روی زمین دراز کشیده بود و دستش رو روی پیشونیش گذاشته بود. با شنیدن صدای در دستش رو برداشت و سرش رو به سمتم چرخوند که یهو با دیدنم اخماش بیشتر از قبل تو هم رفت. تو اینجا چی میخوای؟ دست بچه گفتم چیزه؟ من اومدم، یعنی خواستم، خب دیدم به هم ریختی. گفتم ببینم چی شده. تو یه حرکت از جا بلند شد و با 2 قدم خودش رو به هم رسون. تا بخوام به خودم بیام یقه لباسمو گرفت و منو کشون سمت خودش و با عصبانیت گفت همش زیر سر توئه. همه بدبختیای من زیر سر توئه. تویی که گند زدی به این زندگی. توی آشغال که اگر اون غلطو نمی‌کردی الان داشتیم تو خونمون زندگیمونو می‌کردیم. شاید اصلا بچه دار شده بودیم. اشک تو چشمم جمع شد. دست روی مچ دست مجید گذاشتم و با التماس گفتم الانم دیر نشده. مجید جانم. الانم میشه همه چیزو درست کرد. میشه از نو ساخت. ازت خواهش میکنم. نذار زندگیمون خراب بشه. یاد اون 4 سال نامزدی بیفت. ما هم دیگر رو خیلی دوست داشتیم. هنوز هم دوست داریم. با یادآوری اون سالها اشک روی گونم نشست. مجید با چشمای قرمز شده فشاری به یقم آورد و فریاد زد گند زدی فرشته. گندی زدی که هیچ جور جمع نمیشه. اینو گفت و خودش رو کشون سمت در. جلوی چشمای از حدقه بیرون زده من در رو محکم به هم کوبید و فریادش بلندتر شد. ببین منو به کجا رسوندی فرشته؟ به جایی که زنی که محرممه نمیذاره بهش دست بزنم. شما زنا همتون حیله‌گرین. اینو گفت و هلم داد. دهنش روی زهرماری میداد. معلوم بود حسابی خورده و عقلش زائل شده. ترسیده و افتادم روی زمین و با وحشت نگاش کردم. پس رفته بود پیش سحر و اونم نذاشته بود بهش دست بزنه. بریده گفتم من میرم غذا رو درست کنم. اما تا از جا بلند شدم مجید سری صد راهم شد و با تندی گفت کجا؟ اومدی گند زدی به حال من، حالا میخوای بری؟ اصلا میدونی چیه؟ تو زنمی. هر کاری دلم بخواد میکنم. هیچ کسی حتی مادرمم حق دخالت نداره. وحشت زده نگاش کردم. من از خودم بود زندگیمو با مجید از سر بگیرم و شر سحر از سر زندگیم کم بشه. اما حال روز مجید بیشتر به مردی بود که فقط میخواست به خواستش برسه و اصلا براش مهم نبود طرف مقابلش کیه. دستمو جلوش گرفتم و با صدای لرزونی گفتم تو حالت خوب نیست مجید جان. نوشیدنی خوردی. با این حال نمیشه. یعنی نمیذارم. و خواستم از اتاق برم بیرون که یقمو از پشت گرفت و منو کشون سمت خودش. و زیر گوشم سمسمه کرد کی میخواد مانعم بشه؟ کی میتونه مانعم بشه؟ این همه حرف نشیدم که آخرش نتونم بزنم دست بزنم. اینو گفت و هولم داد سمت رخت خوابای چیده شده گوشه ی اتاق. بلند گریه میکردم. نمیخواستم تو اون شرایط بهم نزدیک بشه. چون این حرکاتش منو یاد وحشی بازیای منصور مینداخت. وقتی دست انداخت و یقه لباسمو گرفت، صداش منو یاد اون شب نحس انداخت. وقتی عین یه عروسک بین دستای منصور و برادرش جابجا میشدم. مجید که نزدیکم شد به حدی حالم بد شد که هر لحظه احتمال میدادم هر چی خورده بودم و برگردونم. این مردی که اینطور وحشیانه جلوم قرار گرفته بود مجید نبود، منصور بود. وقتی چنگ زد تو موهام، وقتی زیر گوشم گفت باید تقاص زندگی خراب شده ی خانواده‌اش رو با آبرون بدم، وقتی بیرحمانه 2 نفری بهم حمله کردن، حقیق می‌کردم و سعی می‌کردم از خودم دورش کنم. خاطره اون شب تلخ اونقدر واقعی بود که میتونستم قسم بخورم صدای منصور و برادرش رو میشنیدم. وقتی مجبورم میکردن تو اون وضعیت خراب لبخند بزنم و تو عکسشون خوب به نظر بیام. مجید که دستامو گرفت جیغی کشیدم و وحشت زده نالیدم نکن کثافت، نکن منصور. نفسم به شماره افتاده بود. تمام بدنم میلرزید. انگار که سقف اتاق داشت رو سرم آوار میشد. نمیدونم چی شد. اما وقتی متوجه شدم که کسی محکم تکونم داد و کمی آب به صورتم پاشید، بعد صدای وحشت زده مجید به گوشم رسید. فرشته، منم مجید شوهرت. چت شد یهو؟ تمام بدنم به صورت غیر طبیعی میلرزید. دندونام محکم به هم میخورد، طوری که احساس میکردم هر آن ممکنه همشون بشکنن. نفس کم آورده بودم. از یادآوری اون اتفاقات دلم میخواست بمیرم. کاش میشد اون بخش از مغزمو خالی کنم که یادم بره چه بلایی سرم اومده. اونم به گناه نکرده. تو حال خودم نبودم که دست گرمی روی صورتم نشست. مایه خنک و شیرینی وارد دهنم شد. به سختی قورتش دادم و چشم باز کردم. مرد نگران روبروم مجید بود. نه اون منصور عوضی کثیف. مجید با چشمای سرخ و نگاه نگران. این نگاهش چقدر برام آشنا بود. یادم یه بار تو دوران نامزدی سرمای سختی خورده بودم و تب شدیدی داشتم. وقتی مجید اومده بود بالای سرم و دست روی پیشونی داغم گذاشته بود، همینطور نگران نگام کرده بود.
چشم بازمو که دید نفس راحتی کشید و گفت خوبی؟ بهتری؟ به سختی نیمخیز شدم و نشستم. جوری عرق کرده بودم انگار تو کوره بودم. با همون حال زار بلند شدم و از اتاق بیرون رفتم. مجید داشت پشت سرم می اومد. بعد از مدت‌ها برای اولین بار انگار نگرانم شده بود. وقتی در اتاقمو باز کردم و وارد شدم و خواستم درو ببندم، چشمای قرمزشو دیدم که نگران داشت نگام می‌کرد. قدمی به سمتم برداشت و با صدای گرفته‌ای گفت چی به سرت آوردن؟ چونم لرزید. واسه پرسیدن این سوال دیر بود. خیلی دیر. چنگی به چارچوب در زدم و گفتم میخوام تنها باشم مجید. خسته بودم. اونقدر خسته که انگار هزاران سال نخوابیده بودم. درو بستم و تن بیجونم و کشوندم رو تشک. دل سیری گریه کردم. اما در کنار تمام ناراحتی و قصه هام امید داشتم مجید پشیمون بشه از اون عروسی لعنتی. 1 ساعت بعد بود که ضربه‌ای به در اتاق خورد و صدای مجید پشمندش به گوشم رسید. بیام تو فرشته؟ بی حال و بی رمق گفتم بیا. در که باز شد دیدمش که با سینی بزرگ وارد اتاق شد. از جا بلند شدم و نشستم. دستی به موهای پریشونم کشیدم که پرسید بهتری؟ گفتم گرسنه‌ای واسه ناهار آوردم. گیج گفتم من که ناهار نذاشته بودم. سینی رو جلوم گذاشت. چند تیکه مرغ سرخ شده و چند تا نیمرو و نون و سبزی و ترشی و ماست. خودم یه چیزی سرهم کردم. دیگه ببخشید. بهتر از این بلد نبودم. و سفره رو گرفت جلوم. حس کردم این مرد داره کمی کوتاه میاد. بی حرف سفره رو ازش گرفتم و انداختم. با فاصله کمی ازم نشست. دستم به خوردن نمیرفت. کل اون 1 ساعت داشتم خاطرات تلخ اون 3 روز رو مرور میکردم و گریه میکردم. دلم میخواست چشم ببندم و بخوابم و دیگه هرگز بیدار نشم. مجید که دید دستم جلو نمیره یه لقمه پیچید و گرفت جلوم. دست لرزونم و جلو بردم و لقمه رو ازش گرفتم. و زیر لب تشکر کردم. به زور مشغول خوردن شدم که مجید کلافه گفت میگم فرشته میخوای در مورد اون 3 روز حرف بزنی؟ با بغض نگاش کردم و بی فکر گفتم نه نمیخوام. واقعا دلم نمیخواست در مورد اون 3 روز جهنمی حرف بزنم. هم یادآوری اون 3 روز عذابم میداد، هم شرمم میشد. شرمم میشد از حرف زدن در موردش، اونم جلوی شوهرم. با بغض مشغول خوردن شدم. مجید اما انگار نمیتونه سر جاش بند بشه که بعد از سکوتی کوتاه گفت من میخواستم، یعنی حقیقتا اتفاق چند ساعت قبل خیلی منو به هم ریخت. فکر نمی‌کردم اینقدر اذیت شده باشی. ببخشید. بابت تموم حرفا منو ببخش. با همین چند جمله نور امیدی تو دلم روشن شد. با خودم گفتم پس مجید بالاخره فهمیده من گناهی نداشتم. با این حساب حتما منو میبخشه. حتما اون عروسی لعنتی رو کنسل میکنه. واسه همین با بغض گفتم 2 هفته دیگه عروسیته. داری سرم هوو میاری. این مدت حتی یه بار نیومدی با هم حرف بزنی ببینی اون 3 روز جهنمی چی به سرم اومده. مردونگی تو با کتک زدن و هوار کشیدن نشونم دادی. به خداوندی خدا قسم اگه از روز اول با زبون خوش ازم سوال میکردی همون اول همه چی رو بهت میگفتم. ولی تو نخواستی مجید. جوری منو ترسوندی که شبا فقط کابوس میدیدم. کمی به هم نزدیک شد. با ملایمت دست سردم و گرفت و گفت به هم میزنمش. درستش میکنم. با شوق نگاش کردم. باورم نمیشد این حرفا از زبون مجید بشنوم. با چشمای خیس اشک گفتم یعنی عروسی رو به هم میزنی؟ سری به نشونه مثبت تکون داد. باورم نمیشد. هیجان زده نگاش کردم. فاصله‌اش رو کمتر کرد. احساس کردم دوباره میخواد به هم نزدیک بشه و من تو شرایط روحی مناسبی نبودم که بتونم به محبتش جوابی بدم. واسه همین سری از جا بلند شدم و گفتم بهتر نیست همین الان بری بهشون بگی؟ رفتم واسه چیدن آخرین تیکه های جهیزیه. مجید کلافه دستی به گردنش کشید. آهان آره باید برم. یعنی میرم. همین الان میرم. و از جا بلند شد. از شوق روی پاهام بند نبودم. به فکر به هم خوردن اون عروسی و بعدش بهتر شدن رابطه من و مجید بعد از مدت‌ها نور امید رو تو دلم روشن کرده بود. اصلا از کجا معلوم؟ شاید من میرفتم تو اون خونه زندگی میکردم. از تصور اون روزا دلم میخواست از خوشی جیغ بکشم. مجید رفته بود تا همه چیزو تموم کنه و من خودم آماده یه جنگ بزرگ کرده بودم. اول رفتم حمام کردم. موهای بلندم و 2 دسته کردم و بافتم. ابروهامو مرتب کردم و دستی به صورتم کشیدم. باید حالا که مجید قدمی برداشته بود منم تلاشمو میکردم تا زندگیمو سر و سامون بدم. غروب بود که ستاره خانم و دخترها خوشحال وارد خونه شدن. داشتن با هم حرف میزدن و تعریف جهاز خوب و پر و پیمون سحر رو میکردن.
داشتم شلوارای مجیدو که تازه شسته بودم روی بند مینداختم. ستاره خانم چادر از سر انداخت و با صدای بلندی که من بشنوم گفت: ماشاءالله، چه جهازی! خدا رو شکر بچم اگه از زن اول شانس نیورد یه زنگیرش اومده پنجه یا آفتاب. حالا خیلی حرفه که مجیدم تونسته تا الان صبر کنه و طاقت بیاره و عروسشو نبره خونش. اینو گفت و نیم نگاهی به من انداخت. اونقدر به حرف مجید مطمئن بودم که خیالم راحت بود همه چیز تموم شده و ستاره خانم هنوز خبری از ماجرا نداره. دخترها هنوز نرفته بودن که کسی با مشت به در کوبید. ستاره خانم اخ می‌کرد و گفت: خیر باشه. کیه این موقع؟ ریحان دوید و در حیاطو باز کرد. از دور چشمم به سحر و مادرش افتاد. هول زده تشت لباسا رو برداشتم و رفتم و گوشه ایستادم. سحر عین ابر بهار داشت گریه می‌کرد و مادرش هم حسابی برزخی بود. به دلم افتاد که مجید کار خودشو کرده و حتما رفته باهاشون حرف زده و از شدت هیجان رو پا بند نبودم. ستاره خانم بهت زده جلو رفت. چی شده؟ خدا بد نده. سحر بیجون روی پله ورودی یکی از اتاقا نشست و مادرش هم کنارش که ستاره خانم تشری به ریحان زد: برو یه لیوان آبغند واسه زنداداشت بیار. دخترها سحر رو دوره کردن و مشغول دلداری دادنش شدن. عقب رفتم و جایی دورتر ازشون لبه یه باغچه نشستم و خیره شدم بهشون که مادر سحر حق به جانب گفت: دست درد نکنه ستاره خانم، خوب مزد ما رو گذاشتی کف دستمون. دختر دسته گلم 100 تا خواستگار داشت، از دکتر و مهندس گرفته تا شهری و بازاری و تاجر. ولی ما چیکار کردیم؟ 2 دستی تقدیمش کردیم به پسر زندار شما که چی؟ که اسم رو دختر من بذاره، محرمش بشه، بعد با پررویی و وقاحت بیا در خونمون بگه من دختر شما رو نمیخوام. ستاره خانم هاج و باش دست به دیوار گرفت و روی زمین نشست. هوا وحشت گفت: چی میگی؟ مجید همچین حرفی زده؟ سحر حقیق کنان گفت: بله، خودش اومد در خونه، حتی نیومد داخل. همون دمه در گفت همه چی به هم خورد. گفت نمیخوام زن دوم بگیرم. گفت میخوام با فرشته زندگی کنم. مگه من بازیچه دست شما بودم که یه روز با خواهش و تمنا بیاد خواستگاری، یه روز پسرتون رو بفرستید واسه به هم زدن این محرمیت؟ مادر سحر در ادامه حرف دخترش با لحن تندی گفت: فکر نکنید من دختر از سر راه آوردم ها. به خدا نذاشتم آقاش و داداشاش بفهمن، وگرنه بلوا به پا میشد. گفتم این مسئله رو خودمون حل کنیم. دختر من محرم پسر شماست. اسمش سر زبون همست. بعد از مردن نامزد اولش الان اگر پسر شما پا پس بکشه فکر کردید آبرو میمونه واسه دختر من؟ ستاره خانم با حیرت برگشت سمتم. کل وجودم پر از شوق شده بود. باورم نمیشد مجید یه راست رفته باشه و همچین حرفی زده باشه. لبخند از لبم دور نمیشد. سرمو پایین انداختم و نفس راحتی کشیدم و با خودم گفتم: دیدی فرشته؟ دیدی حق به حق دار رسید؟ ستاره خانم با بهت و ناباوری گفت: بریم تو. اینجا وسط حیاط جای حرف زدن نیست. به هر گرفتاری بود همه رو برد داخل. در مهمون خونه که بسته شد سری به سمت پنجره بازش رفتم و گوش وایسادم. سحر حقیق کنان گفت: امروز که واسه جهاز برون رفته بودید من خونه تنها بودم. آقا مجید نیم ساعت بعد از رفتن شما اومد. منم راش دادم داخل. هرچی نباشه ما محرمیم. نمیتونستم پشت در نگهش دارم که. بعد آقا مجید از من خواست، یعنی خواسته ای داشت که اجابت کردنش در توان من نبود. بهشون گفتم همه چی باشه واسه بعد از عروسی. گفتم من از اون دخترایی نیستم که با 2 تا لبخند و قربون صدقه وا بدم. عین زن اولشون که اسمش سر زبون پیر و جوون این ده هستش نیستم. واسه همین نذاشتم بهم نزدیک بشه. آقا مجیدم دلخور شد. به قهر از خونمون رفت. با خودم گفتم الان قهر میکنه ولی بعد قدر و قیمت من دستش میاد. آخ که دلم میخواست اون لحظه وارد مهمون خونه بشم و گیسای این دختره رو بگیرم تو دستم و بچرخونمش دور تا دور خونه. تو این فرصتم دنبال تحقیر کردن من بود. مادر سحر با دلخوری گفت: دختر من بد کرده نجابتش رو حفظ کرده ستاره خانوم. اصلا ارزش دختر من این بود که پسرتون دزدکی تو خونه آقاش بیاد سراغش. من نمیدونم عروس اولتون چه برخوردی کرده، اما دختر من اهل این بی‌حرمتی‌ها نیست. دختر من خانومه، نجابت داره، حیا داره. هر چیزی هم واسش جا و مکان خودشو داره، با قاعده و قانون خودش. حالا دختر من شرم و حیا به خرج داده و عفتش رو حفظ کرده. آقا مجید باید اینجوری تلافی کنه؟ ستاره خانوم با صدایی که درموندگی توش موج میزد گفت: من درستش میکنم. خودم باهاش حرف میزنم. مردا رو که میشناسی، الکی زود جوش میارن و تصمیم نابجا میگیرن. وگرنه به خدا قسم اسم سحر از دهن بچم نمیافته. اینقدر که این دختر واسش عزیزه.
اینقدر دوستش داره که هول کرده و اومده سراغش. شرمندم. آخه خودتون که بهتر باید بدونید. بچه بیچاره من این همه وقت به اسم زن داره و نداره. مجید من قدر زن خوبو میدونه. چون زن بد داشته. به خدا خودم میفرستمش دستبوسی. میگم یه سینه ریز طلای قشنگم واسه عروسم بخره و از دلش در بیاره. بیاد دستشو ببوسه. شما هم به بزرگواری خودتون ما رو ببخشید. مادر سحر اما حق به جانب گفت من اگر اومدم اینجا نیومدم تا ارزش دخترمو بیارم پایین. دختر من هنوزم خواستگار داره. لب تر کنه بهترین خواستگارا میان جلو. من اومدم اینجا چون اسم پسر تو دخترمه. چون دل دختر من با پسر بیمهر توئه. وگرنه مگه بچه‌مو از سر راه آورده باشم که دو دستی تقدیمش کنم به آقا مجید شما. ستاره خانم مشغول منت کشی شد. از گوشه پنجره دیدم که انگشتر سنگین خودشو که یه زمانی دست من کرده بود و بعد ازم گرفته بود از دستش در آورد و دست سحر رو گرفت و با محبت انگشتر رو انداخت دستش. صورت خیس از اشک سحر رو بوسید و با مهربونی گفت الهی تصدقت بشم عروس قشنگم. این انگشتر رو دخترام میدونن چقدر واسه من عزیزه. یادگاره. اینو دادم به تو تا بدونی چقدر برام عزیزی. مجید و خودم میفرستم دستبوسی. تو قصه نخور. 2 هفته دیگه عروسیته. به خدا 2 هفته دیگه به این روز میخندی. مجید زود جوشی میشه. اما زودم پشیمون میشه. تو قصه نخور. با دیدن اون صحنه ها و شنیدن اون حرفا با قصه به سمت اتاقم رفتم. باید میدونستم که ستاره خانم به این راحتی‌ها نمیذاره مجید بی خیال این وصلت بشه. نیم ساعت بعد از لای در دیدم که سحر و مادرش مثل کسایی که قلعه‌ای رو فتح کرده باشن پیروزمندانه از مهمون خونه بیرون زدن. برق چشمای سحر رو از تو تاریکی هم میتونستم ببینم. کلافه چنگی به موهام زدم. باید یه کاری میکردم. نباید میذاشتم مجید به حرف مادرش گوش بده. به عمد از اتاق بیرون اومدم و یواشکی در حیاط رو باز کردم. میخواستم قبل از اینکه مجید بیاد تو خونه همه چیزو بهش بگم و آمادش کنم برای نگفتن به مادرش. نیم ساعت بعد بود که صدای موتور ماشین مجید به گوشم رسید. با عجله چادرمو سر کردم و دویدم تو کوچه. مجید هنوز نرسیده بود در خونه که جلوی ماشینش ایستادم و دستی براش بلند کردم. ماشین درست جلوی پام نگه داشت. با عجله درو باز کردم و سوار شدم. و هول زده گفتم بریم یه چرخی بزنیم تو ده. مجید با تعجب گفت چی شده؟ نفس عمیقی کشیدم و مختصر گفتم سحر و مادرش اومده بودن واسه شکایت از تو. و با احتیاط دستمو جلو بردم. دست گرمش رو گرفتم و با محبت گفتم هیچ فکر نمی کردم به حرفت عمل کنی و این وسط رو به هم بزنی. این کارت برام خیلی ارزشمنده مجید جان. باورم شده که هنوز دوستم داری. مجید گیج و گنگ گفت مادرم وقتی فهمید چی گفت؟ هیچی. گفت و مجید حرف میزنم میفرستمش دستبوسی. ولی من که میدونم محال تو از حرفت برگردی. تو دلم گفتم خبر نداری حرف مجید یکیه. وقتی بگه باید این وسط به هم بخوره یعنی باید به هم بخوره. اصلا این دختر یه جوریه. شب خواستگاری منو کشون تو حیاط. یه حرفایی بهم زد که شک کردم بهش مجید. انگار ریگی به کفش داشته باشه. وگرنه اگر واقعا همینقدر که میگن خواستگار داشته باشه واسه چی باید جواب مثبت بده به خواستگاری که یه مرد زن داره؟ مجید کلافه گفت آقاشو برادراشم فهمیده بودن. آهی کشیدم و نه ضعیفی گفتم. دستشو از زیر دستم بیرون کشید و به سمت خونه رفت. سعی کردم ناراحتیمو نشون ندم. نمیخوای بریم یه دوری بزنیم اطراف ده؟ بدون اینکه نگام کنه گفت خیلی خستم فرشته. بعدم این موقع شب وقت دور زدن نیست. ماشینو جلوی در خونه پارک کرد و بدون اینکه به من نگاهی بندازه یا بخواد ماشینو بیاره داخل پیاده شد. منم سری پیاده شدم و به سمتش رفتم. نباید این فرصت رو از دست میدادم. دست دور بازوش حلقه کردم و به آرومی گفتم مجید امشب بیا اتاق من. یا اگه میخوای من میام پیشت. بی‌حوصله گفت اول برم شام بعد. در خونه رو پشت سرمون بستم و گفتم خودم واسه شام میارم. بیارم تو حیاط. بیار تو مهمون خونه. حرف دارم با مادرم. هیچ دلم نمیخواست که ستاره خانومو ببینه. حداقل قبلش میخواستم یکم بهش نزدیکتر بشم تا رو حرفش محکم‌تر وایسه. مجیدی که اون لحظه دیده بودم مردی نبود که روی حرف خودش بایسته. به اجبار به سمت آشپزخونه رفتم و سری وسایل شامو تو سینی چیدم. که نرسیده به در مهمون خونه صدای پرخشم ستاره خانم به گوشم رسید. شیرم و حرومت میکنم مجید. اگه بخوای به حرفای این زنی که گوش بدی. چیه؟ یه نصف روز با هم تنها بودی، چی به خورده داده که اینجوری مریدش شدی؟ یادت رفته این دختر با آبروی ما چی کار کرد؟ اصلا تو رود میشه دستشو بگیری و بین اون نشونش بدی و بگی این زنمه. دلو به دریا زدم و در مهمون خونه رو باز کردم. انتظار داشتم ستاره خانم با دیدنم حرفو عوض کنه.
اما در کمال تعجب دیدم خیره شد بهم و با نفرت گفت: چطور میتونی این زن بی آبرو و وقیح رو به دوست و همسایه و فامیل نشون بدی؟ من هر بار یاد اون عکسا میافتم عقم میگیره از این زن. چندشم میشه از این که تو خونه زندگیمون راش دادیم. اون وقت تو چطور میخوای بهش دست بزنی وقتی پس مونده یه 2 نفر دیگه است؟ عوضش سحر چی؟ نه از بر و رو چیزی کم داره، نه از حجب و حیا. ماشاءالله اونقدرم با شرم و حیاست که روش نشده شوهر شرعی و قانونیش بهش دست بزنه. بیجون سینی رو روی زمین گذاشتم و با بغض گفتم: چطور میتونید این حرفا رو به من بزنید؟ شما که از درد من خبر ندارید. همتون میدونید هر بلایی سر من اومده به زور و اجبار بوده. ستاره خانم جیغ کشید و استکان کنار دستشو پرت کرد سمتم. وحشت زده سرمو دزدیدم. آره اروا اون عمهات به اجبار بوده. لبخندتون اون عکس‌ها هم به اجبار بوده. ما رو چی فرض کردی؟ با 2 تا ناز و عشوه مجیدو خر کردی؟ فکر کردی منم میتونی خر کنی؟ خشم سراسر وجودمو گرفته بود. خیره شدم به استکان شکسته کنارم که اگر به سرم میخورد معلوم نبود چه بلایی سرم میومد. که ستاره خانم با جدیت گفت: حق نداری با آبروی ما بازی کنی مجید. سحر زنته، محرمته. یه جو غیرت اگر داشته باشی فکر به هم زدن این مراسم از سرت بیرون میکنی. خیره شدم به مجید. سرشو انداخته بود پایین و لام تا کام حرف نمیزد. با التماس گفتم: مجید نمیخوای چیزی بگی؟ نیم نگاهی به هم انداخت. از چشماش خوندم که حرفش حرف نبوده. دلشو نداره دل مادرشو بشکنه. ستاره خانم که سکوتش شدی دوباره دور برداشت. فردا روز چطور میتونی دست این زنو بگیری و به دوست و دشمن نشون بدی؟ اگه اون عکساشو بفرستن واسه باقی مردم این ده چی؟ اون وقت چطور میخوای زندگی کنی؟ نالیدم. عموت قول داده پیداشون کنه. عکس‌ها رو از بین میبره مجید جانم این کارو نکن. خرابش نکن. تو به من قول دادی. و رفتم نزدیکش و دستشو گرفتم و خواستم التماسش کنم. اونقدر خودمو تحقیر کرده بودم که حالم داشت از خودم به هم میخورد. مجید اما دستشو از تو دستم کشید بیرون و از جا بلند شد. ناامید نگاش کردم. دستی به گردنش کشید و کلافه گفت: میرم بخوابم. کسی مزاحمم نشه. ستاره خانم سری صد راهش شد. نمیشه. من به سحر و مادرش قول دادم بری دستبوسی. مگه دختر از سر راه آوردن؟ فکر کن اگه خواهر خودت بود چی کار میکردی؟ اون دختر بیچاره دوستت داره که نذاشته کسی چیزی بفهمه. دختره عین قرص قمر میمونه. والا من اگر اون موقع که رفتیم خواستگاری فرشته سحر عزادار نامزدش نبود محال بود من همچین دختری رو از دست بدم و بیام خواستگاری دختری که آقاش مفنگیه و خودش هم معلوم نیست کجا بزرگ شده. مجید ساکت و سر به زیر نشسته بود و هیچی نمیگفت. نه، من اشتباه میکردم. از این مرد واسه من یه شوهر درست درمون در نمیومد. این مرد حتی یه روز روی حرف خودش نمون. با گریه نگاش کردم و دوباره اسمشو صدا زدم. اما اون حتی برنگشت نگام کنه. دیگه تحمل یه لحظه اونجا موندن و هم نداشتم. دست به دیوار گرفتم و از جا بلند شدم. تا دم در رفتم. اما دلم طاقت نیاورد. برگشتم سمت ستاره خانم و با صدای بغض‌آلودی گفتم: وقتی سر سجاده میشینی دعا کن آهی که من امشب کشیدم دامنگیر خودت و خانوادت نشه. دعا کن هیچ وقت جای من قرار نگیری. نه خودت نه عزیزت. و دیگه منتظر جوابشون نموندم. درو به زر باز کردم و زدم بیرون. صدای دریوری گفتنای ستاره خانم اما به گوشم میرسید که داشت ایل و تبار منو فحش میداد. نمیخواستم دیگه صداشو بشنوم. با جیگری کباب شده برگشتم تو اتاق. گوش به زنگ بودم ببینم مجید میره منتکشی سحر یا نه. نیم ساعت بعد درست وقتی که ساعت تازه از 10 شب رد شده بود صدای قربون صدقه رفتنای ستاره خانم به گوشم رسید. دردت به سرم. کار درست همینه. برو دل زنتو به دست بیار. نزار عروس قشنگم دل چرکین بشه ازمون. صدای پاهای مجید به گوشم رسید. عین وقتایی که گیج و سردرگم بود داشت پاهاشو به زمین میکشید. نزدیک رفتم و گوشمو تیز کردم. بیا ننه. بیا این گردنبندو من خریده بودم واسه زیر لفظی بدم به عروسم. تا اون موقع وقت هست. یه تیکه طلای دیگه میخرم. اینو تو ببر بگو از طرف خودمه. دل بده به دلش. ازش عذرخواهی کن. بگو عصبانی بودم یه چیزی گفتم. ننه مجید یه وقت تندی نکنی باهاشا. زندگی خودتو خراب نکن همین اول کاری. نازشو بکش. 2 بار قربون صدقش برو دلش نرم میشه. اصلا این دختر انقدر دوست داره که نمیتونه دست رد به سینت بزنه. من اینو از چشماش میخونم. به پهنای صورت اشک میریختم. کاش میتونستم برم و مانع رفتن مجید بشم. یعنی اگر 1% احتمال میدادم مجید با حرف من منصرف میشه قطعا تو اتاق نمیموندم. اما مجید خیلی واضح بهم نشون داده بود که حرف و نظر مادرش براش از هر چیزی مهمتره.
صدای باشه ضعیف مجید و بعدم بسته شدن در حیاط و پشت بندش صدای موتور ماشینش بهم فهموند که تو این جنگ نابرابر بازنده منم. اما من نمیدونستم چطور میتونم بمونم و سایه هوا رو تا ابد تحمل کنم. اصلا کدوم زنی میتونست با هوا سر کنه که من بتونم؟ اونم هوای قدری عین سحر. وقتی مجید برگشت ساعت از 12 شب گذشته بود و 1 ساعتی بود که همه اهل خونه خوابیده بودن. همه الا منی که چشمم از شدت بیخوابی میسوخت. اما بازم نمیتونستم بخوابم. صدای بسته شدن در حیاطو که شنیدم از جا بلند شدم. در اتاقو باز کردم و خیره شدم به مجید که داشت دست و صورتشو میشست. با باز شدن در سری به سمتم برگشت. دیگه نمیخواستم جلوش گریه کنم. خیلی فکر کرده بودم. تصمیمای زیادی برای زندگیم گرفته بودم. به وقتش جوری از این زندگی میرفتم که مجید تا ابد هم پیدام نکنه. فقط قبلش باید مطمئن میشدم که اون منصور بی همه چیز دیگه نمیتونه عکسامو برای این و اون بفرسته. مجید با دیدنم از جا بلند شد. شاید اون لحظه به جرئت میتونستم بگم دل از این مرد بریده بودم. دیگه امیدی به نجات این زندگی نداشتم. دیگه فقط به نجات خودم فکر میکردم. برای چند لحظه خیره نگاش کردم. خاطرات 4 سال نامزدی عین یه فیلم از جلوی چشمم گذشت. مجید مرد خوبی بود. اما زمین و زمان دست به دست هم داده بودن تا ما جفت هم نشیم. قدمی به سمتم برداشت. بی حرف در اتاقو بستم و چفتشو انداختم. و رفتم و روی تشکم دراز کشیدم. سخت بود دل کندن از مردی که سالهای زیادی اونو شوهر خودم میدونستم. اما من از سختیای زیادی عبور کرده بودم و قطعاً میتونستم این مشکل هم پشت سر بذارم. بعد از اون شب تلخ انگار فرشته دیگه‌ای متولد شد. بعد اون شب من شدم جن و مجید شد بسم الله. صداشو که میشنیدم خودمو تو اتاق مخفی میکردم. مطلقاً نمیخواستم ببینمش. ستاره خانومم راضی بود از شرایط و مدام سعی میکرد مجید و سحر رو به هم نزدیک کنه. هر چند روز یه بارم سحر رو واسه نهار دعوت میکرد و کلی واسش تدارک میدید. روزایی که اون برای نهار میومد من خودم رو تو اتاقم حبس میکردم تا چشمم به چشم هیچ کدومشون نیفته. 3 روز مونده به عروسی مجید و سحر روزای تلخی رو میگذروندم. لام تا کام با کسی حرف نمیزدم و حس میکردم کم کم حرف زدن داره از یادم میره. کارای خونه رو هم دیگه انجام نمیدادم. فقط در حد انجام کارای شخصی خودم از اتاق بیرون میومدم و تو سایه زندگیمو میکردم. صبح زود ستاره خانم و دخترها برای برش زدن چادر به خونه ی عروس رفته بودن. تو حیاط تنها نشسته بودم که در خونه به صدا در اومد. بی‌حوصله به سمت در رفتم. وقتی پرسیدم کیه و صدای فریده رو شنیدم انگار دنیا رو بهم دادن. در رو باز کردم و بی حرف فرو رفتم تو بغلش. فریده با بغض بوسه‌ای به صورتم زد و منو کشون داخل خونه و در حیاطو بست. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. باورم نمیشد بعد از این همه وقت تنهایی فریده بالاخره سراغم اومده باشه. دستشو گرفتم و بردمش سمت اتاقم. قد تموم عمرم دلتنگش بودم. فریده با غصه نگاهی به در و دیوار اتاقم انداخت و گفت: این اتاق توئه آبجی؟ لبخند تلخی زدم و سر تکون دادم. نشستم کنارش و دستشو سفت گرفتم. این همه وقت چرا نیومدی؟ نگفتی من تو این خونه دق میکنم از تنهایی آبجی؟ فریده با بغض فشاری به دستم آورد. ببخشید قربونت برم. این مدت خیلی تو فکرت بودم. خیلی دلم واسه تنگ شده بود. اما خودت شرایطو میدونستی. شوهرم قدغن کرده بود بیام دیدنت. 1000 جور تهدیدم کرده بود که اگه پامو تو این خونه بذارم بعدش باید جلو پلاسمو جمع کنم و برم خونه ی آقا جون. دیشب خیلی تو فکرت بودم. خبر عروسی مجیدو خیلی وقت شنیدم. به خدا که جیگرم کباب واسط. دیشب تا صبح خواب تو دیدم. انقدر تو خواب پریشون بودی که با گریه از خواب بیدار شدم. تا اذان صبح تو حیاط نشستم و گریه کردم. اسماعیل که حال روزمو دید پا پیچم شد که چی شده. منم دلم طاقت نیورد. بهش گفتم دلم لک زده واسه دیدن خواهرم. گفتم تو این سالها خودت فرشته رو شناختی. خواهر من کی اهل بی‌آبرویی بود که شما باور کردید فرار کردنشو. اینقدر دلم پر بود و گله کردم که اسماعیل خودش هم فهمید اشتباه کرده. صبحی یه سری رفت سر کار و برگشت. گفت اومدم ببرمت پیش فرشته. انگار دنیا رو بهم دادن آبجی. معطل نکردم و سری اومدم دیدنت. دوباره بغلش کردم. فریده عزیزترینم بود. بعد از داداش رضا تنها کسی بود که همیشه پشت و پناهم بود. دستی به موهام کشید و با بغض گفت: من بمیرم گریه تو رو نبینم عزیزکم. ببخش که هیچ کدوم از ما اونقدر قوی نبودیم که ازت حمایت کنیم. به خدا داغونم واسط. به اسماعیل گفتم بره با مجید حرف بزنه. گفتم بره بهش بگه این راهی که میره درست نیست. کاش کاری از دستم ساخته بود. با غصه گفتم:
از دست هیچ کس کاری بر نمیاد. غصه نخور آبجی. وقت منم اینجوری بوده. جلوی تقدیر و سرنوشت که نمیشه ایستاد. فرید آهی کشید. چی بگم والا؟ خدا از باعث و بانیش نگذره. چند وقت پیش یه روز مامانو سوال جواب کردم. وقتی ماجرای منصور رو بهم گفت، فهمیدم هر بلای شب عروسی سرت اومده زیر سر همین مرتیکه است. کلی مامانو سرزنش کردم که چرا زودتر نگفته. چرا لااقل با رضا حرف نزده. هی گفت آبرو، هی گفت حرف مردم. حسابی بهش توپیدم و از خونه زدم بیرون. 3 هفته است بهش سر نزدم. حالا فقط من موندم این همه دختر تو این ده. این زن چرا دست گذاشته رو اون دختر؟ کمتر کسی هست که تو این ده اسم آوازه سحر رو نشنیده باشه. گیج و من گفتم چی میگی فرشته؟ چرا از این شاخه به اون شاخه میپری؟ سحر اسم آوازه داره؟ چطوری که ما خبر نداریم؟ کلافه چادرشو انداخت رو شونش و گفت تنها این دیگه، کسی که نیست. سری به نشونه یه نه تکون دادم که فریده سری گفت از من نشنیده بگیر. این حرفا رو که میزنم خیلی اتفاقی از زبون اسماعیل شنیدم. یعنی اونم زیاد مطمئن نبودا، هرچی که بود از اینو اون شنیده بود. نمیدونم میدونی یا نه. سحر میشه نوه خاله اسماعیل. قبلا گویا خیلی با هم رفت و آمد داشتن. یه مدت هم مادر اسماعیل اونو لقمه گرفته بوده واسه اسماعیل. اما یه حرفایی پشتش میزنن. میگن دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.